کاظم پسر، یه سر برو اونجا و ببین اونجا چه خبره. مامان جان من اونجا نمیرم. در ضمن اگه اتفاقی میافتاد تا الان زنگ میزدن. مامان دختر عزیزم، مامان چی شده عزیزم؟ زرین چرا داری گریه میکنی؟ بشین اینجا. پسر برو برای خواهرت آب بیار دیگه. چرا وایسادی؟ چی شده؟ آبجی به چیزی گفته؟ چی شده؟ مامان فرهان باش ازدواج کرد. چه مزخرفی داری میگی؟ حواست اصلا سر جاش هست؟ حواسم الان سر جاش اومد. خاله یه بارم به من فکر نکرد و من از خونه بیرون انداخت. چی؟ فرهان ازدواج کرده؟ آبجی چطور میتونه اجازه بده فرهان ازدواج کنه؟ خواهرم به هم قول داده بود که هیچ بی‌انصافی در حق تو نمی‌کنه. دیدی آبجی؟ من بهت گفته بودم که شوهرت به اون دختر چشم داره. دیدی باش ازدواج کرد؟ و مامان شما چرا دلداری دروغکی به آبجی میدی؟ شما فکر کرده بودید که با ترسوندن خاله میتونین به هدفتون برسین و پیروز بشین؟ هر کاری خواستن کردن. آروم باش. آبجی کار خوبی نکرد. با ازدواج فرهان و تارا از پشت به من خنجر زد. مامان پاشو بریم با خاله حرف بزنیم. به حساب داداش فرهانم میرسم. چطور تونست روی خواهر من هوو بیاره؟ کاظم پسر بشین. الان باید از عقل کار بگیریم نه احساس. مامان زندگی خواهرم خراب شده، اون وقت شما میگین آروم باشم؟ واسه این میگم که راه برگشتنش هنوز بازه. تو اگه بری اونجا دعوا را بریزی پس همه راه ها روش بسته میشن. من نمیگردم اونجا. یعنی تا آخر عمر میخوای خونه بابات بشینی؟ آره همینجا میشینم. شما هم به هیچ وجه کوتاه نمیایید و باهاشون هیچ حرفی نمیزنید. لطفاً. زرین دخترم حرف منو گوش کن. آبجی با من و دخترم کار بدی کرد. خیلی کار بدی کرد. حواست باشه از دستت نیفته. چشم آقا. یه چیزی بگم. آره بگو. زنداداش کوچیک خیلی آدم خوبیه. فقط اونو از زنداداش بزرگ دور نگه دارین. واسه همین این تصمیم گرفته شده رعنا. الان داری چی کار میکنه؟ آقا داره هر سالانو میخوابونه. شما؟ اون هر سالن خوابید؟ بله. ما میتونیم بشینیم و حرف بزنیم؟
خب حرف بزنید داداش. من میدونم که خیلی حس عجیبی داری. خب راستش مادر میگفتش که تو باید توی اتاق من بیای. من اینو نمیخوام، بلکه این خواسته مادره. من بهش گفتم که تو معذب میشی، اما خب این خواسته مادره و قبول نکرد. خب من اینجا راحت ترم. شما بذارید من اینجا بمونم. با مادر جون حرف بزنید لطفاً. حتما. من با مادر حرف میزنم. ممنون. خواهش میکنم. رعنا؟ کجایی رعنا؟ اوه، معذرت میخوام دخترم، حواسم به ارسلان نبود. بشین سر جات، بشین. رعنا همه وسایل رو جمع کن. چرا به تارا نگاه میکنی؟ من گفتم. یالا همه وسایل رو جمع کن و به اتاق فرهان ببر. مادر جون، من نمیخوام برم و از نظر خودم این کار درستیه. تو برو به کارت برس. چی درست نیست دخترم؟ اونجا اتاق زندادش زرینه. نگه اون بیاد پس. اول اینکه اونجا اتاق زرین نه، بلکه فرهانه، اتاق شوهرت هست و من میخوام تو توی همون اتاق بمونی کنار شوهرت. و دوم اینکه زرین دیگه بر نمیگرده. حتی اگه یه روزی هم بیاد، من خودم یه اتاق دیگه براش آماده کردم. بالاخره اون هم باید احساس کنه که با حماقتش جایگاه خودشو از دست داده. و موند حرف این اتاقو برای ارسلانم حاضر میکنم. ببین دخترم، یاد بگیر از حق دفاع کنی. اگه همیشه همینطور ساکت بمونی، توی خودت باشی، پس زندگی برات سخت میشه. الان زرین اینجا نیست. فردا پس فردا اگه برگرده همه تلاششو میکنه که جایگاهشو بگیره. واسه همین دارم بهت میگم جایگاه خودتو پیش فرهان درست کن. خانم بزرگ تموم شد. یواشتر. نمیبینی خوابه؟ بیدار بشه خیلی اذیت میکنه. برو این وسایلو ببر اتاق فرهان. دخترم یه کاری کن، خودت باهاش برو، به سلیقه خودت وسایل تو بذار. نگران ارسلان نباش عزیزم، من پیششم. پاشو. این چیه؟ وسایل عروس کوچیک دیگه، گفتن اینجا بیارمش. مادر جون گفت واسه همین نتونستم مخالفت کنم. رعنا وسایلو بردار، بذار اونجا.
رعنا رو با خود معذرت میخوام. خواب بودم، حواسم نبود. اشکالی نداره. شما اینجا پیش ارسلان بمونید، من میرم شیشه شیرش رو بیارم. تو برو، حواسم هست. از عکس‌ها به نظر نمیرسه که اون اصلا دوستم نداشته. شاید مرد این مهارتو داره که زن و گول بزنه و زن هم انگار که آماده است با یه نگاه عاشقانه همه چی رو فراموش کنه. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. मुझे पार लगा दे।